چند وقت پیش برنامه‌ای پخش شد از تلویزیون که نشون میداد تظاهرات کننده ها همشون گول خوردن، از جای پول گرفتن تا بیان اغتشاش کنن و دیده بشن. بریم با هم ببینیم این برنامه رو و در موردش توضیحاتی رو بهتون بدم. برای هر کدام از این چهره ها مأموریت فرق دارد. شهریور 1401 صد تاش خود کل بانک شیشه ها رو شکستی. افرادی که برای داشتن بازوهای بیشتر در ایران از بستر اینستاگرام استفاده می‌کردند. دایرکت اینستاگرام پیامی برای ما اومد. یهو مثلا برگشت گفت شناختی. ببین برای اینکه اینستاگرام رو هدف بگیرن و در واقع فیلترش کنن دارن تو این برنامه اینستاگرام رو خراب میکنن. به مجاهدین داری. گفتم والا مجاهدین یه چیزایی شنیدم. افرادی هم مثل این پسر وارد برخی گروه‌های تلگرامی شدند به صرف دیدن فیلم اغتشاشات. میدونید که اگر اینا این حرفا رو نزنن آزادشون نمیکنن که بعد این حرفا رو بزنن. اما یک لینک مسیرشان رو عوض کرد. اگه میخوای ادامه ویدیو رو ببینی بزن رو لینک زیر عضو شو. وقتی وارد گروه شدم یه سری ویدیو فرستاد، ویدیوهای آموزشی بود. گفتم چیه؟ گفت نگاه بکن به دردت میخوره این روزا. آموزش ساخت کوکتل مولوتوف بود. آموزش از این قبیل میفرستادن. کلیپ‌های برای من فرستاد راجع به جور کلا بمبگذاری و بمبگذاری. حرفای خنده‌دار میزنن. میگویند خلق و بازتاب هر کدام از این تصاویر مظنه خاص خودش را دارد. آره. گفت مثلا برای این بمبگذاری انقدر پول میدیم، برای آدم کشی انقدر پول میدیم. آدم بکشی پول میدیم. سنگم پرتاب کن یه پولی میدیم. روایتی که ضبط یک زاویه‌اش به عهده این موبایل ها بود. جوانان خرید همدان آتیش زدن بانکو. بیای بریم. و زوایای دیگرش شکار دوربین های مدار بسته شد. روایتی لحظه به لحظه از جمع شدن تیم تا تخریب اموال عمومی، مثل اینجا در تقاطع نوفلاشاتو و خیابان ولیعصر تهران. چند سطل آشغال را آتش زدن. خیلی جالبه که بدونید نصف این تصاویری که نشون میده آتیش دارن میزنن فلان میکنن خودشونن ها. یعنی واقعا میرن تو جمعیت آتیش میزنن، بانکو داغون میکنن، خونه ها رو آسیب میرسونن، از همینا. بعد میگن اغتشاشگرن دیگه واسه اینکه بتونن مجوز سرکوب بگیرن و بعد از تلویزیون هم پخش میکنن دیگه. همیشه بوده. یعنی شما نگاه کن از سال 77 که تظاهرات شد تو دانشگاه تهران، بعد تو سالهای آینده همیشه اینها رو نشون دادن که بتونن مشروعیت بدن به کار خودشون، برای اینکه بتونن سرکوب کنن. خودشون میرن آتیش میزنن، داغون میکنن و حتی تلاش میکنن مردم رو تو همون محله و تو همون کوچه نگه دارن و براشون هم مهم نیست اگر به ماشینی، بانکی، چیزی آسیبی برسه، حالا یا مسجدی، پایگاه بسیجی چیزی هم آسیب برسه، مهم نیست. مردم انرژیشون رو حداقل تخلیه کنن، نرن به سمت مراکز مهمتر مثل بیت رهبری، نهاد ریاست جمهوری، جای مهمتر. یعنی اینها همش به نظر من کنترل شده است. تمام مردم رو اینا این کارو میکنن باشون که بتونن اینا رو توی محدوده محلی خودشون نگه دارن تا این جمعیت به هم دیگه نپیونده و جمعیت بزرگتری نشه و به سمت نهادهای مهم دولتی نره. حالا به فرض 10% اینها هم اطلاعاتی نیستن، از همین مردمن که دارن آتیش میزنن که بزنن. هم مشروعیت پیدا میکنه واسه اینکه سرکوب کنه، همین که یارو انرژیش تخلیه میشه دیگه، خسته میشه میره خونش، 4 تا چیز شیکونده، ازاره دلش آروم گرفته رفته. اینا چیزایی که باید توجه داشته باشید، نکاتی که باید بدونید با ما این کارها رو میکنن. اگر قرار ما موفقیتی داشته باشیم تو انقلاب خودمون، موفق بشیم، باید بریم به سمت مراکز مهم دولتی و با جمعیت زیاد. با این تعداد جمعیت سر یک کوچه وایسادن و 4 تا دونه سطل آشغال آتیش زدن به نتیجه‌ای نمیرسه این انقلاب. اینجوری باید انقلاب کرد. ببینید جمعیتو، اینجا کاخ ریاست جمهوری سریلانکاست. این مربوط میشه به تظاهرات حدود 2 ماه پیش سریلانکا که باعث شد رئیس جمهور سریلانکا و همراهانش از کشور سریلانکا فرار بکنن و جمعیت کشور رو تسخیر کرد، مراکز مهم کشور رو گرفت. میبینید راههای ارتباطی رو بستن تا نتونن نیروهای سرکوبگر از این ور شهر به اون ور شهر جابجا بشن تا مردم رو بتونن سرکوب کنن. میبینید چجوری خیابونها رو بستن؟ اینطوری باید انقلاب کرد. من موندم 95% مردم مخالفن، اما در عمل میبینیم که هیچ کس حاضر نیست از جاش تکون بخوره و حتی حرف بزنه. هر کشوری سرنوشت خودش رو مردم خودش میسازن. ما اگر امروز بدبختیم، اگر امروز در فقریم، اگر امروز در بیچارگی هستیم، خود ما مقصریم. وگرنه میتونیم به همین راحتی که نگاه کنید الان داره
رئیس جمهور سریلانکا و همراهانش فرار میکنه که وارد کشتی جنگی بشه و بره. ما میتونیم همین کار رو بکنیم اگر واقعا ناراضی هستیم از وضعیت کنونی کشورمون. دیدین پارکینگ ریاست جمهوری بود پر از ماشینای مدل بالا و اینجا مردمی هستن که وارد استخر ریاست جمهوری شدن، کاخ رو گرفتن و الان در ادامه میبینیم یه نفر داره واسه خودش آبجو باز کرده میخوره. رفتن سراغ یخچال رئیس جمهور. نگاه کنین نمیدونم شامپاین آبجو چیه داره میخوره واسه خودش. و مردم از شهرهای دیگه دارن همه میان به سمت پایتخت که بتونن جمعیت رو بیشتر بکنن، کاری که ما هم میتونیم توی ایران بکنیم. از شهرهای دیگه همه جمع بشن توی پایتخت که بتونن راحت‌تر مراکز رو تسخیر کنن. پلیس هم وقتی میبینه تعداد مردم زیاده میاد به سمت مردم. ببینید اینجا پلیس داره تسلیم میشه، خودش رو داره تسلیم میکنه، میگه من از شما. اینا همینایی که تا یک روز قبل داشتن مردم رو میزدن و میکشتن. وقتی میبینن که رهبرشون رئیس جمهورشون فرار میکنه همه میان پشت مردم، به همین راحتی رنگ عوض میکنن. This can happen when you lose control of energy prices and inflation. Governments around the world should be watching. جالبه 90% مردم تا 95% مردم تو نظرسنجی‌های مختلفی که توی شبکه‌های اجتماعی صورت میگیره نه به جمهوری اسلامی میگن، اما فقط 10% این مردم هستن که توی خیابون‌ها حضور پیدا میکنن طبق چیزی که من میبینم. 80% دیگه نمیدونم، یا منتظرن جمعیت خیلی بیشتر بشه آخر سر اونا بیان بیرون، یا میگن آقا شما حالا برید جلو ببینیم چی میشه، اگر به نتیجه رسید بعد ما هم میایم به شما میپیوندیم، یا حال ندارن یا میترسن. نمیدونم واقعا. اگر واقعا ناراضی هستین، شرایط رو هم که دارید میبینید، هر سال داره اوضاع ایران بدتر میشه، هر سال داره فقر بیشتر میشه، فاصله طبقات اجتماعی بیشتر میشه، ازدواج کردن، خرید خونه، داشتن ماشین خوب آرزوی بزرگتری داره میشه واسه جوونا. واقعا منتظر چی هستین شما که نشستین؟ منتظر برجامین؟ سر کارتون گذاشتن با برجام و نمیدونم اینجور حرفا تحریما رو برمیدارن و 43 سال سر کارید با این مسائل. واقعا موندین که چی بشه تهش؟ میخواین چه چیزی تغییر کنه، چه چیزی اصلاح بشه که نشده و هیچ وقت هم نمیشه؟ پس شما واقعا اگر معترضین بیاین دست به دست هم بدین، همه شما بیاین، همه اون 95% 90% که توی سوشال مدیا تو شبکه‌های اجتماعی میان میگن ما ناراضی هستیم، باید بیان تو خیابونا. چرا موندین تو خونه؟ همون بزرگترهاشون هم باید بیان، همونایی که اومدن انقلاب کردن، ما جوونا رو بدبخت کردن، در به در این کشور اون کشور کردن، اونا هم باید بیان جلو با همون جوونا که جبران کنن گذشته رو. بعد از ثبت شدن هر کدام از این تصاویر زیاد طول نکشید تا اغتشاشگران اصلی به دست قانون بیفتند. کسانی که مأمور بودند پای امثال این کوله و محتویاتش را به داخل دانشگاه‌ها باز کنند، اما حافظان امنیت پازلشان را به هم ریختند. حالا سعی دارند خسارت را با عذرخواهی جبران کنند. واقعا آدم افسوس میخوره این مسائل رو میبینه و سیاست کثیفی که این حکومت داره واسه اینکه مردم رو همیشه متهم بکنه. میگن آزادی بیانه، ولی تا میای بیان کنی آزادی بعد از بیان دیگه نداری. امیدوارم که از این برنامه خوشتون اومده باشه. تا یه برنامه دیگه، خدا نگهدار.